درود. من محمد احتشام زاده هستم و یه بار این دیگه. به اون میگم درود. من محمد احتشام زاده هستم و اینجا چشمه است و همه دعوتم. منم مرتضی نیتی با یه قسمت جذاب در مورد از زیر شاخه فلسفه. فلسفه. بله. خب ما توی زیر شاخه فلسفه اولین مبحثی که فکر کردیم که بنیادی هست و باید به سراغش بریم، البته به زعم و باور من و به برداشت من، روش‌های شناختی است. این روش‌های شناختی احتمال 99% ابداع منه. چون واقعیتش هرچی گشتم جز روش‌های شناختی که در روانشناسی هست که موضوعش چیز دیگریه، مشابه اصلا تحت عنوان روش‌های شناختی چیز دیگه پیدا نکردم. و اینکه در واقع از کجا پدید اومد، از مباحثی که توی کلاب هاوس با دوستانی که راجع به فیزیک و فلسفه توأمان صحبت داشتیم که خب عده‌شون هم دانشمند هستن، نه اینکه به تعارف. این واژه هام خیلی، من توی قسمت سگ هام گفتم واژه ها رو انقدر دستمالی کردیم، واقعا این معلوم نیستش که وقتی که من میگم دوستان دانشمند، آیا دارم به تعارف به اونا میگم دانشمند یا واقعا دانشمندن؟ میدونی چی میگم؟ بله. و اکراه من از استفاده از این لفظا به خاطر اینه که در این حد دستمالی نشن که نتونیم تشخیص بدیم. به هر حال این افرادی که خدمتتون گفتم دانشمند هستن، ساینتیست. خب حالا نکته من اینه که ما چرا اصلا باید روش‌های شناختی به چه کاری میاد؟ روش‌های شناختی به چه کاری میاد؟ روش‌های شناختی برای این در واقع به این کار میاد که تو نه اینکه به چه کاری میاد، به چه کاری اومده بهتره به چه بگیم. کاری اومده؟ بله. نه من میخوام سوال من اینه، من میخوام بدونم که پرداختن بهش به چه اول شما روش‌های شناختی رو به صورت تیتروار بگیم، بله. بعد بریم سراغ. بله. من مجبورم یه مقدمه هم بگم. بفهم. شما فرض کنید که همین لحظه چشم باز میکنید بدون هیچ سابقه ای، خب هیچی در حافظه ندارید، هیچ چیزی. چشم باز میکنید و خودتون رو زمین پیدا میکنید. بله. هر جایی از زمین. و یواش یواش شروع میکنید به این که اینجا کجاست، من کیم، من چیم، اصلا چی به چیه، کجا به کجاست. و شروع میکنی از همون لحظه اول به شناخت. بله. برای اینکه در واقع برای اینکه آگاه شی در واقع. درسته؟ بله. میخوای بفهمی چیه جریان و تنها راه شناخته. بله. خب ما این مسیر رو اومدیم تا به امروز، یعنی از زمان شاید حتی، یعنی دیگه به صورت قطع میشه گفت از زمان انسان هوشمند. بله. از زمان انسان هوشمند ما شروع کردیم به این که اوکی، تا حالا که داشتیم میگشته و میخوردیم و میچریدیم، حالا داستان اصلا چیه؟ داستان چیه؟ ما کجاییم؟ کجاییم؟ من کیم؟ این چیه؟ این چیه؟ از اومدی؟ کجا اومدی؟ آمدنم بهر چه بود؟ به کجا میروم آخر؟ ننمایی وطنم. بله، خلاصه قصه اینه. و اینکه ما تا امروز به زعم و باور من که پیشنهاد منه، ما 5 روش رو امتحان کردیم و استفاده کردیم یا بهشون رسیدیم، بهشون اتکا کردیم برای این شناخت. یکی روش اسطوره هاست، یکی روش دینه، یکی روش عرفانه، یکی روش فلسفه است و یکی هم روش علمه. اینا تیتوار گفتم، بعداً به خصوصیاتشون میپردازیم. خب حس کجای ماجراست؟
حس ابزار شناختیه حس هم یکی از ابزار شناختی قاعدتا. ولی روش شناختی نیست. نه روش شناختی نیست. چرا مثلا من گرما رو، سرما رو، مزه رو، اینا رو همه رو با حس درک میکنم؟ اینا ابزاریه که به تو شناخت میده، نه اینکه به شناخت نده. ما داریم راجع به یک چرایی بزرگتر صحبت میکنیم، یعنی یه شناخت بزرگتر و اینم به تدریج شکل گرفته. یعنی من الان جای یه دونه انسان هوشمند فکر نمی کنم. انسان هوشمند فقط میخواست بدونه که این چیه، مثلا هم در همین حد، یا اگه دستش زخم شده چرا درد میکنه، در این حد مثلا اون میخواست بدونه. ما الان میخوایم بدونیم که قصه چیه اصلا. خب من اسطوره‌ام سر اون بحثی که قبلا بله داشتیم، من بگو اون بحث رو مطرح کن اصلا. اسطوره رو ابزار میدونم. مهم. یعنی اسطوره خودش روش شناختی نیست، یعنی یک شناختی از طریق فلسفه، علم و اون روشایی که شما گفتید حاصل شده و در اسطوره چپونده شده، در اسطوره در واقع قرار گرفته. اسطوره خیلی قدمتش بیشتر از این باشه. نه نمیتونیم بگیم بیشتر از اینا، اصلا نمیتونیم بگیم کدوم روش اصلا اول به شروع شد. قدمتش کاری ندارم. نه ولی آخه بحث میگی اینا اینه جمع که شده بحث توش. اینه که ساخته دست بشره، ساخته دست بشر برای توجیه پس روش شناخت نیست. روشه. نه. تو یه روشی رو ابداع میکنی برای اینکه یک چیزی رو بشناسی. چه اشکالی داره؟ تاریخ هم اینجوری میشه روش شناختی، جغرافیا هم میشه روش شناختی، ریاضی هم میشه اونا روش شناختی. به کلیت این ماجرا نیست. چرا؟ ببینید ما میتونیم در تاریخ میتونیم بهش کل- برسیم. ما در تاریخ بله. کل سیری که بشر از گذشته تا الان داشتیم و سیر وقایع و میتونه یه روش شناخت واسه ما باشه از اینکه ما آیندهمون حتی چه جوری میشه. سوال خوبیه. ولی اسطوره هم دقیقاً تو همین قالب قرار میگیره. یعنی اسطوره به هر حال زاده دست بشره، ولی علم، فلسفه، به تعریف خوبی داریم میرسیم. اینا این چیزاییه که ساخته دست بشر نیست. من حالا میگم فلسفه هم ساخته دست بشر، یعنی کاملا ساخته دست نه، بشر. فلسفه ساخته دست ما نیست. اه؟ ببینید وقتی ما یک چیزی رو ما نیومدیم روش یک فلسفی. سوالی، ریاضیات رو ما ساختیم یا نساختیم؟ چرا؟ نه، ریاضیات اصلا بحثش یعنی چه بحثش؟ ریاضیات علم هست یا نه؟ فیزیک هنوز آقا دانشمندان میگن که ما نمیدونیم که یعنی یک دوگانه است بین این تئوری که ریاضی رو ما ساختیم یا در ذات جهانه. اینو بگذاریم کنار. ما در مورد این داریم صحبت میکنیم که ما فلسفه رو روش فلسفی رو ما نساختیم. خود فلسفه رو من صحبت نمیکنم، روش فلسفی. خب این که من با منطق یه چیزی رو بررسی بکنم خب. ما نساختیم. منطق تو ذات ریاضی جهان، تو ذاتشه، یعنی ریاضی جهان. ریاضی هم همینطور؟ ریاضی یا فیزیک چی؟ ببین ریاضی هم میتونه روش شناختی باشه. فیزیک چی؟ نه اونا که علمن، همشون علم هستن یا نیستن؟ ما ببین بستگی به این سوال داره. ما ریاضی رو کشف میکنیم خب یا ابداعش میکنیم برای شناخت؟ ابداع میکنیم یا کشف میکنیم. فرق این دوتاست. تو بگو، تو متخصص علمی هستی. ببینید ریاضی رو ما بهش فکر نکردم. قبلا خوندم ولی به نظر من ریاضی مستتر در هستی، یعنی زیر متن هستیه. یکی از کارکردهای، یعنی یکی از روش‌های کارکرده که خود به خود ماهیت نداره. وقتی که ما میایم به عنوان یک ابزار ازش استفاده میکنیم برای شناخت، تبدیل میشه به یک روش شناختی. متوجه شدی چی میگم؟ ببینید ما 10 تا نخود میذاریم روی میز. من متوجهم تو چی 20 تا نخود هم میذاریم اینور. خواه نخواه این دبل اینه، یعنی اینو اگر دوبلش بکنی میشه اون.
خب بله این چیزی نیست که من ساخته باشم، میدونم، ولی میگم من این مستتره. رابطه رو کشف اونو میکنم. تو قاعده پس رو میشه گفت یه روش شناخته. خب، توی زیر شاخه علم دیگه، زیر شاخه ما علمو گفتیم دیگه. ببین بیشتر زیر شاخه فلسفه است، میتون اصلا جفتش منطقه. آها خیلی اشاره خوبی کردی، بعداً به این میرسیم. ببین خرافات هم در واقع یک تلاشی برای شناخته. خوب بهش فکر کن. من مثال میارم، یه مثال میزنم تو راجع به این مثال چرا فیزیکی برخورد میکنید؟ من نمیدونم. یه مثال برات میارم برای که در میاریم، میگیرمت که در نری. ما رفته بودیم دریاچه گهر، من 13 سالم بود و اون موقع برای رسیدن به گهر تقریبا یک صبح تا شب کامل باید راه میرفتی از حوالی درود. خیلی هم زیبا بود، خیلی تجربه ویژه‌ای بود. توی مسیر یه جا خسته شدیم، چند تا درخت گردو و اینا بود، بعد اومدیم اتراق کنیم که یه ذره خستگی بگیریم. چوپونام اونجا نشسته بودن، یه درخت گردوی خیلی تنومند بود که سایه گسترده‌ای داشت و نشستیم و شروع کردیم با اینا گپ و گفت کردن و چایی برامون ریختن و شیر گوسفند آوردن و فلان این حرفا. بعد به ما داشتن میگفتن که دارین میرین گهر، زیر درخت گردو نخوابید. بعد گفت اولین بارتون رو گفتیم آره، گفتن آقا زیر درخت گردو فقط نخوابید. گفتیم چرا؟ گفتش که نخوابید دیگه، نمیخواست بگه. هی خلاصه ما با تلاش و زحمت گفتش که آقا میگن جن داره و هر کی خیلی خوابیدن صبحش خفه شده بودن پا شدن، یعنی پا نشدن در واقع، یعنی مرده بودن خفه شدن پا شدن. خب و جن‌ها این کارو میکنن و اینا. گفتم اوکی، ما چیز کردیم، ما یعنی اصلا هیچ عکس العملی نشون ندادیم. خب واقعیت اتفاق افتاده، یعنی این واقعه اتفاق افتاده. تنها فرقش اینه که توجیه اون، یعنی تنها توجیهی که تونسته پیدا کنه برای شناخت این واقعه و این پدیده اتکا به اون خرافات بوده. خب من نمیخوام بگم خرافات روش شناختی اگه بود که میگفتم جزو این 5 تا. میخوام بگم که خودتون گفتین روش توجیه، نه روش شناخت. میخواد این پدیده رو توضیح بده، این پدیده رو میخواد بشناسه. ببین ما اصلا انسان هوشمند چرا هوشمند اطلاق شد؟ چون یعنی از زمانی هوشمند شد، از زمانی هوشمند شد که شروع کرد به شناخت، از زمانی هوشمند شد که شروع کرد به توجه به موضوعات انتزاعی، مثل چیزایی که دیده نمیشن، ملموس نیستن. بنابراین اینو ما حواسمون بهش باشه. من یه نکته بگم در مورد این. ببینید خرافات میره زیر مجموعه در واقع علم قرار میگیره. چون ما میخوایم یک در واقع ما همه چیز رو بر اساس دلیل میشناسیم، هیچ چیز رو نمیتونیم بی دلیل بپذیریم، هیچ چیزی. بله. یعنی هر اتفاقی که میفته ما دنبال دلیل میگردیم. خب خود به خود اینطوریه، ولی خیلی چیزا چون چیزی رو ندیدیم که ولی به صورت باشه. عموم خیلی چیزا هم بی دلیل میپذیریم. نه ما خودتو نگاه نکن، آدما رو نگاه کن. ببینید ما همه چیز وقتی که دلیل رو پیدا نمی‌کنیم براش یه جایگزین میذاریم. چه جایگزینی؟ همه چی. یه سوالی. همه چی. فرض کن که ما یک مثال بزنید. مثال سفلیس مثلا، حالا همینطوری اومد تو ذهنم. خب زمانی که علتشو نمیشناختن، خب قبول کرده بودن که این مریض یه مریضیه که میکشه. بله. علتشو نمیدونستن. ببینید علت رو خواه گناه، خواه من فلان کارو کردم اینجوری شده. ببینید همه چی رو ما از زمانی که بچه به دنیا میایم عمل و عکس العمل رو میشناسیم. خب و اولین چیزی هم که به هر چیزی برای هر پدیده‌ای
چیز میکنیم دلیله. یعنی اینکه ما بعد از مدتی میفهمیم هر چی. ببینید وقتی شما یه چیزی من میفهمم تو چی میگی. ما در تمنای اگر کسی دنبال این نیست که مثلا سفلیس رو دلیل چیز بکنه، اون یه موضوع دیگری است. ولی ما در هر چون جنرال کلی گفتی به این دلیل گفتم خیلی هم هستن خیلی چیزا رو اصلا بهش فکر نمی‌کنن و نمیدونن دلیلش رو، وگرنه نه اینکه فکر میکنن که ما اصلا بشر چیزی، اصلا دلیل این که بعضی وقتا خدا رو، مفهوم خدا رو زیر سوال میبره برای اینکه دلیلی براش به وجود میاره، برای اینکه دلیلی پشت بعضی، یعنی یه خدا در واقع همون بحث حفره ها، هر چیزی بحث که حفره ها رو توضیح بده. هر چیزی که دلیلش رو پیدا نمی‌کنی، بحث حفره ها رو لطفاً پروندی باید توضیح بده. میگن خدای حفره ها، ببین میگه که زمانی که شما دلیلی واسه چیزی پیدا نمی‌کنی، قبل از اینکه علم به این شدت رشد پیدا بکنه، دلیل هر چیزی رو خدا میدونستن. چرا بیمار شد؟ خدا خواست. چرا در واقع فلان اتفاق افتاد؟ خدا. چرا جهان وجود داره؟ خدا خواست. چرا فلان؟ خدا خواست. چرا اینجوری شد؟ خدا خواست. چون دلیلش رو پیدا نمی‌کردن. مثلا چرا مثلا ما هوا نمیریم؟ چرا رو زمینیم؟ خب وقتی که گرانش اختراع نشده، کشف نشده، جاذبه نیوتن کشفش نکرده، میگن که خب دلیلش اینه که خدا میخواد که ما رو زمین باشیم. اما زمانی که نیوتن میاد کشف میکنه که خب دلیلش جاذبه است، بعد دلیل جاذبه، بعد گرانش کشف میشه، بعد دلیل گرانش کشف میشه، باز میره یه جاهایی که مثلا الان میگن که فرگشت وجود داره. خب فرگشت میاد یک موجود ماهی شکل رو تبدیل میکنه به یه انسان، تبدیل میکنه به یه میمون، تبدیل میکنه به یه خرس. هی میریم عقب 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 عقب. خب برای همه اینا علم دلیل پیدا میکنه که چرا این تبدیل شد به این، چرا این. میرسه به یه جایی که علم هنوز دلیلش رو نمیدونه. یه حفره داره علم، یعنی اینکه نمیدونه که اولین شکل حیات چجوری به وجود اومد یا دی ان ای چجوری شکل گرفت، چون احتمال خیلی سختی داره که یه دی ان ای همینجوری شکل میگیره. بلافاصله حالا کسی که ذهن دلیل یعنی خدا باور داره، میاد میگه خب اینجا خدا به وجود اومده. بقیه این یعنی توی حفره ها خدا رو قرار دادن، بهش میگن خدای حفره ها. هر جا ما دلیلی پیدا نمی کنیم برای چیزی، خدا رو میذاریم اونجا، میگیم خب سفلیس هم همینطوری. یک زمانی میگفتن سفلیس وجود داره، ذهن خدا باور میگفت چی؟ میگفت که خواست خداست، یا در ازای گناهانیه که انجام شده. ذهن خدا ناباور میگفت دلیلش نمیدونم، یه دلیلی ولی داره، بی دلیل نمیذارتش. خب چرا اون نگرفت؟ من سفلیس، شما چرا نگرفتی؟ پس یه دلیلی داره که من گرفتم. به هر حال ما برای هر چیزی دنبال دلیل میگردیم. چرا؟ چون توی دنیای مادی داریم زندگی میکنیم. دنیای مادی هم هر چیزی علت چیز دیگری است. برای همین دنیای غیر مادی هم داریم مگه؟ فعلا ما دنیای مادی رو میشناسیم. برای همین خرافات، حالا ما خیلی دور شدیم، خرافات هم روشیه برای پیدا کردن دلیل، ولی برای شناخت نیست. یعنی چی؟ ما با دلیل نه، میره زیر شاخه علم قرار میگیره، منتها زیر شاخه حالا گمراه کننده علم. ما این فرض رو اینجا میپذیریم، فرض این که خرافات هم زیر مجموعه علمه. بله. اینو اینجا به عنوان پیش فرض فعلا میپذیریم تا برسیم به نکات جالب آینده. ولی نکته اینجاست که پس ما همون اون آدمه که یهو چشاشو واس کردید اینجاست، خب دنبال در واقع چرا و چگونه و چیستی میگشت. درسته؟ درست میگم؟ دنبال این که بله، اولش چیستیه، چیه، خب بعدش چراییه و بعدش چگونگیه. بله. درست میگم؟ بسیار خوب. ما این روش‌های شناختی که من پیشنهاد دادم
همشون به دنبال همین بودن. چرا این 5 تا رو من اسطوره رو میذارم، اسطوره رو بهش اسطوره رو میرسیم. مثل پلوتو میذارم کنار اب نداره و میگم اصلا ابزار. همین، یعنی در واقع یکی از موضوعات اینه که چالش داشته باشیم و آرای مختلف داشته باشیم، تضارب آرا داشته باشیم که کار پیش بره. بذارید من یه توضیح دیگه بدم. من زمانی که فرض بکنیم منو توی یه جایی میذارن، خب اولین چیزی که شروع میکنم اینه که فرض کنید توی اتاق و با ذهن پاک. یه فیلمی بود به نام روم اگه اشتباه نکنم که بچه توی اتاق متولد میشه یا از نوزادی تو اتاق بزرگ میشه و اصلا از دنیای بیرون بیخبره. بگو. ببینید اون لحظه من یه سری ارتباطات رو کشف میکنم. مثلا میفهمم که اگه این یه حسی در من به وجود اومد، آب بخورم سیر میشم، سیراب میشم. در اون حس گرسنگی میتونم با مواد غذایی که اونجاست برطرف بکنم و میفهمم که آب نمیتونه گرسنگی منو برطرف بکنه، اونم نمیتونه تشنگی منو برطرف بکنه. یواش یواش علتها و پاسخها رو شروع میکنم که پیدا کردن. اینا روش‌های علمی، منطق و این شکل از چه. بعد اینکه چیه این دیواره چیه، شاید جواب براش پیدا میکنم، ولی روش فلسفی رو شروع میکنم ادامه دادم. من اصلا کجا بودم، کجا اومدم، چه خبره، صداها چیه، متوجه اینا چیزاییه که من شروع میکنم. ولی اصولا به اسطوره کاری ندارم، به هیچ وجه به اسطوره کاری ندارم. میتونم اسطوره رو خلق بکنم در اون لحظه. چرا خلق بکنی اسطوره؟ آیا اسطوره رو برای سرگرمی و تفریح خلق کردیم؟ پس لزوما میتونه دلیلش هر چیزی باشه، ولی به هر حال من نه تو به من بگو. نه ببینید من اونجا میشینم خلق تو برداشت شخصی تو بگو. برداشتم اینه چی شد که انسان اسطوره رو ساخت؟ ببینید من در مورد آدمی که توی اتاق نمیتونم نظر بدم، ولی به این نتیجه میتونم برسم که توی شرایطی اون اندازه مغزی، مدل چی اصلا توی خاطرش چی هست چی نیست، اینا رو من نمیدونم. اما اگر یه مدت طولانی در اون اتاق باشه ممکنه شروع بکنه به ساخت اسطوره. خب خیلی پارامترهای زیادی داره. اصلا اگه کسی نباشه چرا اگر کسی نباشه اونجا ممکنه اسطوره بسازه یا نه؟ آیا ممکنه یک موجودی رو به عنوان یه اسطوره فرض بگیره یا نه؟ ولی این روش شناخت نیست. دقت بکنید. میدونی اسطوره ها از زمان انسان هوشمند شروع شد. بله درست شد. از همونی که یک دو رعد و برق زد خانواده یکی رو کشت. خب و چون ذهن شروع کرده بود به پرداختن به مفاهیم انتزاعی، گفتش که اوه این یه قدرت دیگه که من زورم بهش نمیرسه. این یعنی من میرم ماموت شکار میکنم، تنهایی هم میرم. من اصلا قهرمان این قبیله هم، تنهایی تا حالا 5 تا ماموت هم شکار کردم، ولی رعد و برق و هیچ کارش نمیتونم بکنم. خب بعد شروع کرد به تحلیل این پدیده. میشه روش فلسفی؟ نه چرا روش عزیزم فلسفه. اگه بخوایم ببین نکته خوبی رو اشاره میکنی. این پیش‌فرض من از طریق روش فلسفی اسطوره میسازم. باشه من 2 تا پیش‌فرض از تو قبول کردم فعلا. خب یکی پیش‌فرض اول، پیش‌فرض 1 خرافات زیر شاخه علم، 2 اسطوره زیر شاخه فلسفه. اوکی
این دوتا رو فعلا موقت پذیرفتم. به این دوتا میپردازم من الان این دوتا رو نه نفی میکنم نه تایید. این پیش‌فرض‌ها رو فعلا میپذیرم تا بریم جلو. اوکی. من فقط این توضیح رو بدم که نپرداختیم مثلا این روش‌های شناختی درست بهش یعنی رفتیم یه جایی دیگه برگشتیم، عیبی هم نداره، در راستای همینه. به زعم و باور من چرا این 5 روش؟ شما اگه روش‌های دیگه‌ای میشناسین که انسان تلاش کرده خودش و دنیای اطرافش رو و هستی رو بشناسه، این پایین برای ما کامنت بذارین، یا توی کانالای ما که این پایین گذاشتیم، تو تلگرام، توی واتساپ یا توی اینستاگرام، برای ما پیام بذارید و بگید آقا اینم هست، این روشام بوده یا هست همچنان و تو متوجهشون نشدی. و اگر که مستدل و قابل اتکا باشه ما از شما دعوت میکنیم، حتی میتونیم بیاین اینجا بشینین با هم راجع بهش صحبت بکنیم، یا میتونین وایس بذارین، وایس شما پخش میشه، یا میتونیم مثلا باهاتون کنفرانس کال بکنیم و شما رو با تصویر بیاریم تو برنامه و راجع بهش صحبت بکنیم. من متوجه شدم که از همون انسان هوشمند از زمان انسان هوشمند و بعد خصوصا هوشمند انسان شروع کرد به شناخت اطرافش و خودش و موضوعات خودش و بعد دیگه حالا اومده به موضوعات هستی و اینکه اصلا کائنات چه شکلی شکل گرفته و چی پشتش و اینا شروع کرد پرداختن. من این 5 روش رو پیدا کردم که عموماً، یعنی نگم عموماً، به صورت حد اکثری ازش استفاده شده. یعنی به این روش ها برای تفسیر و بازشناسی و چرایی و چگونگی بهشون از این روش ها استفاده کرده که بهشون پرداخته. و حالا تو راجع به اسطوره رفتیم سراغ اسطوره که قدیمی ترینشونه. من شروعش رو گفتم دیگه، شروعش این بود که اون اتفاق صاعقه بود و من فکر میکنم که این رو به عنوان در واقع اولین ابزار استفاده کرد برای اینکه تفسیر بکنه واقعیت‌های ناشناخته اطرافش رو. اینکه در واقع حالا چجوری اون سنگا رو صیقل میزد و اینا، اون تکنیکا رو همزمان داشت یاد میگرفت، نمیدونم روابط خانوادگی رو داشت یاد میگرفت، همه اینا همراه بود. ولی مسئله اسطوره، این اسطوره بخش ناشناخته خیلی دست نیافتنی بود که به این شکل گرفت و به شکل اسطوره در اومد. یعنی اون چیزی که نمیتونم، اون چیزی که نمیتونم بهش محیط بشم، از من بزرگتره. میفهمید چی میگم؟ آیا اسطوره با این تعریفی که شما دارید میکنید با خرافه یکیه؟ نه. چرا دیگه؟ خرافه هم ما نمیتونیم. نه، خرافه مسئلهش اینه که یه اسطوره میندازیم. آره دیگه جن. نه نگاه کن، خرافه، تو در خرافه، خب خرافه مال این زمانه، یعنی مال زمانیه که علم پدیدار شده. نه بگو. ببینید خرافه از همون ابتدا میتونسته وجود داشته و داشته. اوکی، عالیه. هر زمانی که شما خرافه بخشی از اسطوره است. الان فهمیدیم که خرافه حالت دیگر نمیدانمه. من کاری به اون ندارم. یه وقتی شما شما یه نکته خیلی مهمی رو گفتی که خیلی به من کمک میکنه تو پیشرفت بحث. خرافه هم میتونه زیر شاخه علم باشه، همزمان میتونه زیر شاخه اسطوره باشه یا برعکس فلسفه باشه. تو گفتی اسطوره؟ اسطوره هم من جزو فلسفه میگم. عالی. 4 خرافه بخشی از فلسفه و اسطوره
5 اسطوره بخشی از فلسفه. آقا، عالیه. نباید بنویسی. چرا نباید بنویسم؟ موقعی اینو- که من دارم حرف میزنم اینجوری زمان خب نباید برای اینا رو نوشتن. کات میکنی، کاری نداره. برو. خب ولی این که من گفتم اینا رو من نگه میدارم رو داشته باش. برو. ببینید، من میگم که هر جایی که ما نمیدونیم دلیل رو، این که ما چیز دیگری میایم میذاریم جاش شناخت نیست. شناخت نیست؟ نه، ببینید یعنی شناخت چی؟ یعنی مطلقه؟ اصلا معلومه. آیا اسمش شناخت. آیا شناخت چیز مطلقیه اه، ببینید یا نسبیه؟ ببینید هر پدیده یه دلیلی داره. نه، دلیل رو قبول دارم. خیلی خوب. پس دلیل وقتی دلیل داره مطلقه. یعنی نه، چی؟ یعنی مطلقه؟ ببینید وقتی آیا ما هیچ فرضیه مطلق علمی داریم؟ قوانین؟ بله. مثلا قب- قانون گرانش تا یک امروز قانون تا این ساعتی که ما نشستیم اینجا اون مطلق فرض نمیشه. اون الان قاعده ایه که بهش میگن قانون فیزیک. قانون فیزیکه، ولی علم، خود علم اینو میگه. اگه اشتباه میگم تو منو اصلاح کن. علم میگه 1 عدم قطعیت، 2 نمیدانم، 3 مطلق نداریم، همه چی ببینید، نسبیه. فرضیه، نظریه و اینا چیزاییه که توش مطلق وجود نداره. خیلی خوب. ولی وقتی به قانون میرسه میشه مطلق. مطلقه؟ مطلق. اوکی، من نمیدونم. مثلا گرانش مطلقه، یعنی شما نمیتونی دیگه زیر سوالش ببری، به خاطر اینکه یادم باشه که دفعه بعد خلاصه صحبت‌های اون دانشمند کوانتوم فیزیسیست میشه، دانشمند کوانتوم شناس که از دوستانمون هست رو، چون نمیخواد که صداش باشه به خاطر اینکه ما در واقع جایگاه تخصصی که نداریم، داریم ایده‌های خودمون رو میگیم، برای همین صداش نمیخواد باشه. من چکیدش رو میارم توی جلسه بعدی که راجبش صحبت کنیم. ما اصول همین گرانش که گفتی قانونه و مطلقه. ببینید، ما گرانش رو خب خیلی ساده بگم، زمانی که یک چیزی به سمت بالا حرکت میکنه تعجب ما رو برمیانگیزه. چرا؟ چون مطلقاً اون باید بره پایین. به صورت مطلق گرانش باید بکشتش پایین. چرا یه چیزی میره به سمت بالا؟ دنبال دلیل میگردیم براش. روشامون چیه؟ روش علمی دیگه. آزمایش میکنیم، میگیم که خب این چه میدونم این نیروها داره بهش وارد میشه. روش تو روش علمیه. چی؟ روش تو مطلقاً علمیه. آره. درسته؟ بعد میایم بله دیگه. شخص مرتضی نیتی، من توی فلسفه منطق و توی روش علمی این دوتا رو به عنوان روش درست میشناسم. لطفاً اونجا اینو روش های دیگر رو مطلقاً درست نمیشناسم. یه بار دیگه تکرار کن لطفاً. من منطق در روش فلسفه و حالا ریاضی هم جزو منطقه دیگه. منطق جزء ریاضیه. حالا منطق جزو ریاضی و روش علمی رو روش درست برای شناخت می‌دونم. یعنی تنها روش. اوکی، مرسی. چون روش‌های دیگه به ما کمکی نکرده هیچ وقت. واو، هیچ وقت کمکی نکرد. بسیار خوب. مثلا این که مثال میزنم، این که مثلا شما میگی مثلا اسطوره کمکی که به ما کرده جز این بوده که آیا چیز اشتباهی رو جای واقعیت جلوه داده، مثلا رعد و برق رو خدای رعد و برق ها مثلا در نظر چه چیز این واقعیت داشته؟ مثلا اسطوره رعد و برق چیه؟ اسطوره نه اون چیز رعد و برق که فونیکس نیست؟ نه، رعد و برق که چیز الهه نه بابا، رعد و برق در دست زئوسه. در دست زئوس. چه خود زئوس و رعد و برقی که تو دستش بوده چه کمکی به ما کرده؟
جز اینکه یه داستانی بوده برای قانع کردن خودمون که همچین چیزیه. یکی از نکات خیلی مهم، پیشنهاد منه، هیچ ادعایی هم ندارم، هر پدیده ای رو نسبت به زمان و مکان خودش باید سنجید. خب ما وقتی میگیم شناخته مرتضی، میدونی چندین سال، یعنی میاد تو ادبیات کلاسیک از کاری به ادبیات نداره. طول این طولشو نگاه کن، از کی میاد؟ از شروعش، کلید خوردنش از زمان انسان هوشمند میشه چند هزار سال پیش؟ 60-70 هزار سال میاد تا اواخر قرن 16 هم. یعنی چقدر میشه؟ میشه نزدیک 50 و خورده هزار سال. همون 60-70 هزار سال. همون 60-70 هزار سال. خب داشته کار میکرده. چه کاری میکرده؟ داشته شناخت داده به طرف، داشته باش زندگی میکرده. آخه وقتی اشتباه شناخت، یعنی چه اشتباهه؟ شناخت یعنی چی؟ شناخت گفتیم این که آقا اینا چیه؟ اگر من جواب غلطی بدم شناخته یا نه؟ بله، برای یک بار دیگه میگم اینو آقای نیتی توجه نمیکنه. زمان، مکان و یه چیز دیگه هم بگم بعداً ثابتش میکنم، بعداً با ذکر مثال دقیق ثابتش میکنم. برای خود من اسطوره یک رشد و شناخت عجیبی به من داد، به شخص من، نه تنها من بلکه چه میدونم هومر، نمیدونم خیلی آدمای دیگه و خیلی از آدمای امروزی. مثالاشو میارم آماده برای جلسه بعد. ببینید شناخت از همین جهان هستی، خب یعنی منو کمک کرد. ببین یک روش من مجبورم اینجا این پیش‌فرض رو بگم، یعنی باور خودم رو میگم. من معتقدم که روش‌های شناختی خب بر هم منطبق و موازی هم دیگن و یک جاهایی تو دل هم میرن و میان بیرون، یعنی یه جاهایی مماس میشن، اصلا یه جاهایی یکی میشن، دوباره جدا میشن، دوباره میان. خب همون فرضیه ریاضی که خطوط موازی در بی‌نهایت به هم میرسن، راجع به روش‌های شناختی هم وجود داره. یعنی من این رو با ذکر مثال‌هایی میارم از یک پدیده که این پدیده به خصوص در هر کدوم از روش‌های شناختی چجوری تفسیر شده و اون خاک‌ها رو که بذاریم کنار، شما خواهید دید که همه داشتن یه حرف رو میزدن، فقط شیوه تفسیرشون و ابزاری که برای تفسیر استفاده کردن متفاوت بوده. ببین این ادعای بزرگ منه. اینکه زئوس میاد با فلانی میجنگه، چه میدونم فلان میشه، اینا شناخت به ما نمیده. اینا یه تعریفه. یعنی ما یک برای تو قصه است. ببینید من مثلا توی دبستان دارم درس میخونم، معلم دانش آموزان سال 4م، حالا من به نظام قدیم میگم که ما بودیم، میان یه چیزی تعریف میکنن، میگن که مثلا توی زیرزمین این مدرسه، نه ببخش اصلا اونقدر فراتر نریم، میگن آقا فلا مدیر مدرسه یه بیماری روانپریشی داره، بچه ها رو میزنه. خب بعد میان از این یه داستان میسازن، یه فلسفه‌ای میسازن، یه اسطوره منفی میسازن و یه سری چیزا بهش نسبت میدن. من کودکی مثلا به بعضی از افراد اینا رو نسبت میدادن، حالا دیوانه بود بهش چیزایی رو نسبت میدادن. بعد میگفتن که مثلا این آدم مثلا چه من فلان بشه، یهو چنگالاش در میاد، مثلا یه خط میکشه رو صورتت. دانش آموزان جدید، خب آیا اون اسطوره که ساخته شده به نام مدیر مدرسه یا ناظم مدرسه،
آیا اشتباه تعریف اغراق‌آمیز یا تعریف از نشناختن درسته اتفاقا؟ خب یعنی درست خب درست یعنی اون ناظم ببینید یک بار دیگه تکرار میکنم، زمان، مکان. الان بهتون میگم. مثلا اون ناظم یه قسمت از بخش مغزش یه اختلالی داره که این باعث عصبانیت زود هنگام، پرخاش سریع و قسمت جلوی پیشانیش هم یه مشکلی داره که در واقع یک قسمتی از مغز که حالا اسمش هم فراموش کردم، من خیلی اسما رو فراموش میکنم، اون قسمت بزرگتر از حالت عادیه و هیچ رحم و مروتی نداره. خب همین الان شما بر اساس یه تصادف ممکنه اتفاق در شما بیفته و این باعث میشه که نسبت به ناظم‌های دیگه و معلم‌های دیگه پرخاشگرتر و تهاجمی‌تر باشه و این باعث میشه که بچه‌ها ازش چیزی به منتها نادانی و نشناختن درست، دقت کنید، نادانی و نشناختن به خاطر دانش کم باعث میشه یه اسطوره ازش بسازن. نکته اول، اسطوره در ابتدا روش شناختی نبوده، روش توجیه بوده. شما توی علم توجیه نمی کنین پدیده ها رو؟ علم میاد میشناسه، نه میشناسه، یعنی از روش ها استفاده میکنه برای شناخت. ولی اسطوره از روش ها از ادبیات، از هنر استفاده میکنه برای شکل دادن یک واقعیت. یعنی چی شکل دادن؟ برای چی چرا اونو شکل میده؟ برای فرار از ترس. برای فرار از فقط همینه؟ اصلا دین هم فرار از ترس. نمیخواد بشناسه، بفهمه. ببین چون نمیتونه بشناسه این کارو میکنه. آفرین، همینو ما گفتیم. تلاش برای شناخت. پس چون نمیتونه بشناسه، تلاش برای شناخت نیست. چون تلاش برای شناخت شما رو به دلیل به مدرک میرسونه. مدرکش اینه که این یک پدیده‌ایه، این یک خداییه، یک خداوندگاریه که وقتی که عصبانی میشه شر میزنه و من باید خیلی مراقب باشم، خانواده‌مو باید مراقبت کنم که این خدای عصبانی نشه. ببینید زمانی که یه موتور خراب میشه، میتونی یه سوالی وقتی یه ریش تراش خراب میشه، اجازه بدید، وقتی یه ریش تراش خراب میشه، خب اصلا بذار این مثال واقعی بزنم. من مردم، خب یه عادتی قدیما بود، تلویزیون که آنتن نمیداد تک دوتا میزدن تو سرش. خب گاهی وقتا جواب میداد. مردمو یه جوری گفتی یا مردم همه من خودم میدونم، ولی گفتی مردم، من یاد یه جمله ویژه از یکی از بزرگان افتادم. مردم که خود من این کار رو میکردم، دوتا میزدم تو سرش. بعضی وقتا میگرفت، 90% مواقع نمیگرفت. بعد میگفتیم خب اون 10% که گرفت پس این راه جواب میده. آیا من به عنوان یک تعمیرکار تلویزیون اگه برم دوتا بزنم تو سرش، یعنی این که من نشناختم این تلویزیون رو. من شناخت درستی از این تلویزیون ندارم. شناختم چیه؟ من اول دلیل رو کشف بکنم، خب که چرا بازش بکنم، بشناسم فلان. پس تمام کسانی که میزنن روی تلویزیون به اضافه اون تعمیرکاری که میزنه رو تلویزیون نشناختن. پس چرا ما میگیم روش شناختی؟ پس حالا میایم روشی میذاریم براش، میگیم که خب دوتا بزنیم شاید درست شد، قبلا درست میشد، یه بار زدیم درست میشد. این رو یه روش میذارن. مثلا حالا تو اسطوره که ما کار میکرده این روش یا نمیکرده؟ جان؟ کار میکرده یا نه؟ 90% نه. 90% نه؟ اگه 90% نبود چرا اصلا به عنوان یه عادت در اومد؟ خود من اینقدر زدم پشت تلویزیون. یک سوالی اینو جواب بده.
اگه کار نمی‌کرد چرا به صورت یک روش به خاطر در اومد؟ همون دوباری که کار کرده. آها یعنی هر خونه‌ای از هزاران بار 2 بار که زده کار کرده همه دیگه معتادش شدن. اینو نمیفهمم اصلا. نه ببینید خود من بارها این کارو کردم. میدونم. ولی یک بار جواب داد، نه. 2 بار جواب این داد. از بعد جوابم نمیداد. می چه اتفاقی میافتاد؟ من یه بار میزدم پشتش. از یک جایی میاد. از یک جایی میاد. قطعاً فراگیر بود. قطعاً فراگیر بود. یعنی از 20 بار 3 بارش کار میکرد. قبول داری؟ خب توی به صورت رندوم. به صورت رندوم از 20 بار 3 بار. برای همین ادامه میدادی. بله. درسته؟ ولی تو اسطوره آیا ما خدایی دیده بودیم که رعد و برق دستشه چند بار کار کرده؟ اجازه بده. من شما رو که رعد و برق رو میشناسی ورد میدارم تو تاریخ 60,000 سال قبل میذارمش جلوی خودم که من اون آدم اولیم که خانوادم رو رعد و برق کشته. دقیقا منم همین مسیر رو میرم که تاریخ رفت. خب نه الان برای من توضیح بده. نمیدونم. میتونی توضیح بدی؟ نه. خب پس من دارم همینو میگم یک زمان و مکان، 2 استفاده امروزش، استفاده تو. ببین اینو الان که فقط تو ادبیات و فرهنگ برای تو اینطوره، ولی من ادعای منه دیگه، گفتم نمونه میارم که برای من و خیلی آدمای دیگه که آدمای کمی نیستن، من کمترینشون منم. خب مثالشو میارم دیگه، گفتم مثالشو میارم. شما کتاب قهرمان هزار چهره مال این آقا، کتاب صوتیش هم هست، لینک شما این پایین گذاشتیم، پیشنهاد میکنم برین گوش کنید ببینید که من دارم چی میگم. یک دانشمند که اسطوره شناس نبوده، یک دانشمنده اومده و با اسطوره مواجه شده، خب و یک سری رو رفته که از اسطوره کامل اسطوره های مختلف جاهای مختلف جهان آورده وسط و یک داستانی رو نقل کرده، یعنی اون داستانه رو بهانه کرده که این اسطوره ها رو بیاری جلو. یه دانشمندم هست، برید مراجعه کنید. دفعه بعدم من مثالاشو میارم، الان حضور ذهن ندارم، برای همین گفتم دفعه. آقا شما گفتید که من یه شناختی از این اسطوره ها نسبت به دنیا پیدا کردم. بله. میخوام بدونم کدومش معتبره؟ یعنی کدومش؟ نه، یه نکته دیگه داریم. ببین شما 2 تا دستگاه داری خب که گوش چرخ میکنه. خب یکیش اون گوشکوبش اینقدر، یکیش گوشکوبش گرد، یکیش گوشکوبش 4 گوشه. خب اینا هیچ کدوم تو هم دیگه نمیره، یعنی هر کدوم تو قالب خودش. بنابراین اگر حواسمون به این نباشه توی این روش‌های شناختی که من دارم میگم، اینا رو ماستا رو بریزیم رو قیمه ها رو بریزیم رو ماستا، چیز خوبی در نمیاد. مجبوریم هر کدومو با دستگاه خودش کار کنیم. اون وقت ببینیم خروجیش، موضوع خروجی است، ما راجع به خروجیه داریم صحبت میکنیم. خب و یه ادعایی هم من کردم که آقا این 5 روش ما استفاده کردیم که به این خروجی مشترک برسیم، همشون میرسن به یه جا. این ادعای منه، باید ثابتش کنم. به یه جای مشترک میرسه، به یک جای اصلا به یک نتیجه میرسه، به یک نتیجه. یعنی ما به این نتیجه میرسیم یه روزی که مثلا یه زئوس بزرگی مطمئن بودم اینو میگی، یه رعد و برق دستش اینجوری میزنه. نه من برای تو تفسیر میکنم. خب یا مثلا خدای دریاها داریم مثلا، خب برای تو تفسیر میکنم که اون و این و این از هر کدومشون گفتم دیگه، مثال میارم که میذارمشون توی یک ظرف و تو خروجیشو ببین.
تست کن، مال اینم تست کن، همش یه مزه میده. اوکی، پس من باید منتظر مثال باشم. بله، خب من به نظرم برای این جلسه کافیه. ما لینک کتاب صوتی قهرمان هزار چهره رو این پایین میذاریم و اسپانسر ما نیستن، ما هیچ اسپانسری فعلا نداریم و مبنامون رو بر اساس همون چشمه بودن و بی‌دریغ جوشیدن، یکی از شعارهای چشمه بی‌دریغ جوشیدنه و مبنامون رو بر این اساس گذاشتیم. بنابراین نه تنها هیچ رقابتی نداریم، بلکه کارهای ویژه‌ای که باشن رو اگه به نظر ما ویژه باشن حتی پروموتشون هم میکنیم و برجسته‌شون میکنیم که فراگیرتر باشن و از شما میخوایم با ما مشارکت کنید، میخوایم اصلا به ما بازخورد بدید، بگید که چی فکر کردید راجع به این گفتگو، چه احساسی داشتید، آیا گم شدید تو صحبت‌های ما، آیا ما میتونستید ما رو دنبال بکنید یا گیج و گنگ شدید، براتون جالب بود. اگه گفتم روش‌های شناختی دیگه‌ای هم به نظرتون میاد بفرستید. ما ادعامون اینه که چشمه همه سرش دعوتن و این ادعا رو به شما ثابت خواهیم کرد. ما یک الگوریتم خاص داریم، پیام ها رو دسته بندی میکنه، شاخه بندی میکنه و اون برجسته هاش رو ما توی جلسات بعدی مطرح خواهیم کرد حتما و به شما فرصت میدیم حتی بیاین اینجا کنار ما بشینین و با هم گپ و گفت بکنیم و به اشتراک بگذاریم. منم امیدوارم